هر آنچ از گل آمد چو بشناختند، سبک خشت را کالبد ساختند. به سنگ و به گچ دیو دیوار کرد، نخست از برش هندسی کار کرد. چو گرمابه و کاخهای بلند، چو ایوان که باشد پناه از گزند. ز خارا گهر جست یک روزگار، همی کرد از او روشنی خواستار. به چنگ آمدش چند گونه گهر، چو یاقوت و بیجاده و سیم و زر. ز خارا به افسون برون آورید، شد آراسته بندها را کلید. دگر بویهای خوش آورد باز، که دارند مردم به بویش نیاز. چو بان و چو کافور و چون مشک ناب، چو عود و چو عنبر چو روشن گلاب. پزشکی و درمان هر دردمند، در تندرستی و راه گزند. همان رازها کرد نیز آشکار، جهان را نیامد چنو خواستار. گذر کرد از آن پس به کشتی برآب، ز کشور به کشور گرفتی شتاب. چنین سال 50 برنجید نیز، ندید از هنر بر خرد بسته چیز. همه کردنی ها چو آمد به جای، ز جای مهی برتر آورد پای. به فر کیانی یکی تخت ساخت، چه مایه بدو گوهر اندر نشاخت. که چون خواستی دیو برداشتی، ز هامون به گردون برافراشتی. چو خورشید تابان میان هوا، نشسته برو شاه فرمان روا. جهان انجمن شد بران تخت او، شگفتی فرو مانده از بخت او. به جمشید بر گوهر افشاندند، مران روز را روز نو خواندند. سر سال نو هرمز فرودین، برآسوده از رنج روی زمین. بزرگان به شادی بیاراستند، می و جام و رامشگران خواستند. چنین جشن فرخ از آن روزگار، به ما ماند از آن خسروان یادگار. چنین سال 300 همی رفت کار، ندیدند مرگ اندر آن روزگار. ز رنج و ز بدشان نبود آگهی، میان بسته دیوان به سان رهی. به فرمان مردم نهاد دو گوش، ز رامش جهان پر ز آوای نوش. چنین تا برآمد بر این روزگار، ندیدند جز خوبی از کردگار. جهان سر به سر گشت او را رهی، نشسته جهاندار با فرهی. یکایک به تخت مهی بنگرید، به گیتی جز از خویشتن را ندید. منی کرد آن شاه یزدان شناس، ز یزدان بپیچید و شد ناسپاس. گرانمایگان را ز لشکر بخواند، چه مایه سخن پیش ایشان براند. چنین گفت با سال خورد مهان، که جز خویشتن را ندانم جهان. هنر در جهان از من آمد پدید، چو من نامور
تخت شاهی ندید. جهان را به خوبی من آراستم، چنان است گیتی کجا خواستم. خور و خواب و آرامتان از من است، همان کوشش و کامتان از من است. بزرگی و دیهیم شاهی مراست، که گوید که جز من کسی پادشاست. همه موبدان سرفگنده نگون، چرا کس نیارست گفتن نچون. چو این گفته شد فر یزدان از اوی، بگشت و جهان شد پر از گفتگوی. منی چون بپیوست با کردگار، شکست اندر آورد و برگشت کار. چه گفتان سخنگوی با فر و هوش، چو خسرو شوی بندگی را بکوش. به یزدان هر آن کس که شد ناسپاس، به دلش اندر آید ز هر سو هراس. به جمشید بر تیرگون گشت روز، همی کاستان فر گیتی فروز.